امشب در 24 سفر فرمانده سنتکام به اسرائیل یک روز بعد از رسیدن جنگنده‌های F-35 آمریکا به خاورمیانه. وزارت دفاع اسرائیل گفته مقابله با تهدیدات ایران حول اصلی گفتگوها بوده. پایان رزمایش ائتلاف امنیت دریایی بین‌المللی در نزدیکی تنگه هرمز. این ائتلاف میگه هدف رزمایش تقویت همکاری‌ها در خلیج فارس بود. اظهارات جنجالی وزیر امنیت داخلی اسرائیل در حین بازدید از مسجد الاقصی. ایتامار بنگویر گفته اسرائیل باید حاکمیتش بر این مکان رو نشون بده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. یک روز بعد از ورود جنگنده‌های F-35 آمریکا به خاورمیانه، ستاد فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام از دیدار مایکل کوریلا فرمانده این ستاد با وزیر دفاع و سران نظامی اسرائیل خبر داده. وزارت دفاع اسرائیل به رسانه‌ها گفته فعالیت‌های بی‌ثبات کننده ایران در خاورمیانه و پیشرفت اسرائیل و آمریکا در هماهنگی نظامی امنیتی برای جلوگیری از دستیابی تهران به سلاح هسته‌ای محور گفتگوی مقامات بوده. دیروز ستاد فرماندهی مرکزی آمریکا با انتشار تصاویری از جت‌های F-35 گفت این جنگنده‌ها به منطقه تحت پوشش سنتکام رسیدند. یک هفته پیش از اون وزارت دفاع آمریکا اعلام کرده بود واحد نظامی متشکل از F-35، F-16 و ناوشکن USS توماس هادنر به منطقه عملیاتی سنتکام اعزام میشن. آمریکا میگه این تدابیر برای تامین امنیت نفتکشا و مقابله با فعالیت‌های بی‌ثبات کننده ایران در آبراهای بین‌المللیه. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، به نظرتون همونطور که آمریکایی‌ها دارن میگن موضوع فقط امنیت دریانوردیه یا داستان چیز بزرگتریه؟ خب طبیعتاً امنیت دریانوردی یکی از مشغله‌های اصلی سنتکام در این حوزه هستش. آبراهای خیلی مهمی هستند که یکیش تنگه هرمز هست در اینجا و گفته میشه که اعزام این نیروها در درجه اول برای تضمین امنیت دریانوردی در تنگه هرمزه. ما میبینیم که در این ماه‌ها و هفته‌های اخیر به دفعات مواردی پیش اومده که نیروهای دریایی جمهوری اسلامی سعی کردن برای کشتیرانی بین‌المللی در منطقه به دلایل مختلف مزاحمت ایجاد بکنند و اکثر این موارد هم در آبهای خارج از آبهای ایران بوده، یعنی در مسیرهای کشتیرانی تنگه هرمز که هم ورودی و هم خروجی به طور مشخص در آبهای عمان قرار داره، ولی به نظر میرسه که جمهوری اسلامی به نوعی با یا بدون اطلاع عمان در حقیقت اعمال حاکمیت در کل آبهای تنگه هرمز میکنه و این چیزی نیستش که ائتلاف بین‌المللی و به ویژه نیروی دریایی آمریکا بپذیره و در موارد مختلف سعی کرده که حاکمیت بین‌المللی در آبراه تنگه هرمز و همینطور ماهیت بین‌المللی تنگه هرمز رو تاکید بکنه روش و این مسئله هم اعزام نیروها و همینطور تقویت همکاری بین‌المللی، تقویت ائتلاف‌های منطقه‌ای در همین راسته هستش که این آبراه تنگه هرمز و آبهای اطرافش آبهای بین‌المللی هستند و تضمین باید بشه امنیت کشتیرانی در اونجا. اعزام این توانایی‌ها هم به همین ترتیب هست به لایه‌های مختلف که اگر باید باشین جزئیات بیشتر خدمتتون میدم. سعی می‌خوام بکنن که این بازدارندگی و علیه اقدامات احتمالی آینده جمهوری اسلامی سطحش بالاتر ببرن. آقای ندیمی، به کرات دیدیم که معمولاً مزاحمت‌های این چنینی، اگر مزاحمت اسمش رو بذاریم، توسط قایق‌های تندرو عموماً متعلق به سپاه پاسداران صورت میگیره. سوال من این هستش که مثلا یک هواپیمای F-35 در رویارویی با یک قایق تندرو سپاه چه اقدام میتونه بکنه؟ آیا شلیک میخواد بکنه، دیوار صوتی رو میخواد بشکنه، چه کاربرد عملیاتی میتونه F-35 داشته باشه؟ ببینید همونطور که عرض کردم فرماندهی مرکزی آمریکا مسئولیت‌های زیادی در منطقه داره و تامین امنیت آبراها هم در منطقه یکی از اونها هستش. طبیعتاً فرماندهان این فرماندهی جنرال گرینکویچ فرمانده هواییش، خود جنرال کوریلا که فرماندهی عمومی داره، همچنین نفسنس آدمیرال کوپر، اینا میخوان که هرچه بیشتر امکانات لازم دفاعی و شناسایی رو در منطقه داشته باشن تا در صورت لزوم بتونن از اون استفاده بکنن. هواپیمای F-35 به طور مشخص به نظر من بیشترین امکانی که میتونه در منطقه داشته باشه
چشم و گوش فرماندهان منطقه‌ای میتونه باشه. یعنی این 12 فروند F-35 با توجه به اینکه امکانات پنهانکاری راداری دارن میتونن نزدیکتر بشن به پوشش راداری دشمن با امنیت بیشتر و همینطور با امکانات سنسورهای بسیار قوی که دارن میتونن کاملا از فعالیت‌های منطقه، فعالیت دریایی و سطحی جمهوری اسلامی سنسوراشون کسب اطلاعات بکنن و این اطلاعات رو به صورت شبکه‌ای در اختیار فرماندهان نظامی قرار بدن و به خاطر اینکه سرعت خیلی زیادی دارن میتونن خیلی سریع در منطقه مورد نظر حضور پیدا بکنن و از طرف دیگه امکانات مقابله با پدافند هوایی ایران رو به خوبی دارا هستند و در صورت لزوم میتونن که علیه پدافند هوایی ایران که احتمالاً میتونه دیگر هواپیماهای منطقه آمریکا رو در منطقه روشون قفل بکنه، تهدید ایجاد بکنه، احیانا موشک شلیک بکنه مثلا به سمت یک هواپیمای بدون سرنشین داره جمهوری اسلامی. ولی حضور F-35 در منطقه به خاطر توانایی خیلی زیادی که در مقابله با پدافند هوایی ایران داره میتونه یک نوع بازدارنده باشه. یعنی احساس بکنن که اگر الان ما بیایم این RQ-4 آمریکایی رو تنگی هرمز این دفعه بزنیم، چون F-35 هست ممکنه که به سرعت تصمیم گرفته بشه که اقدام تلافی جویانه علیه سیستم‌های پدافند هوایی ایران انجام بگیره. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. ائتلاف سازمان امنیت دریایی بین‌المللی میگه رزمایشی با عنوان سپر نگهبان رو با هواپیمای P-8 پوسایدون که متعلق به نیروی دریایی آمریکاست در نزدیکی تنگه هرمز انجام داده. این ائتلاف با انتشار تصاویری گفته هدف این رزمایش تقویت هماهنگی بین اعضای ائتلاف بوده. بنا به همین گزارش در این عملیات نیروهای بحرینی، بریتانیایی و آمریکایی تمرینات مشترکی رو انجام دادن. 11 کشور عضو ائتلاف امنیت دریایی بین‌المللی هستند که 4 سال پیش در واکنش به ناامنی در آبهای بین‌المللی منطقه خاورمیانه شکل گرفته. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل، با ما. آقای آریان، پرچم‌های این کشورهایی که عضو ائتلاف هستن رو همین لحظات پیش داشتیم می‌دیدیم، بیشتر اونهایی که در حاشیه خلیج فارس هستن همسایگان ایران هستن. یک کشور غایبه و اون ایران هست. مشخص است که نگرانی اصلی ایران هست. چقدر فکر می‌کنید که این ائتلاف داره خودش رو برای یک بحران احتمالی بزرگتر آماده میکنه یا فقط نگرانی همین دریانوردی هست؟ خب اعضای 11 عضو اصلی این ساختار امنیت دریایی بین‌المللی موسوم به IMSC در واقع آمریکا و بریتانیا و استرالیا، عربستان و بحرین و امارات هستند. مابقی کشورها مثل آلبانی و لیتوانی و استونی و سیشلز و رومانی، اونا به باور من فقط نماینده میفرستند به مرکز به حساب این ساختار امنیت دریایی بین‌المللی در بحرین. اما این کاری رزمایشی رو که انجام دادن الان به باور من بیشتر برای تقویت به حساب و بالا بردن کارایی این ساختار امنیت دریایی. این امنیت دریایی قرار بود که واقعا در خلیج فارس و دریای عمان و خلیج عدن و جنوب دریای سرخ اینجا رو گشت بزنه، ولی به نظر میرسه که با توجه به ناوهایی رو که در اختیار دارن، البته بیشترش به عربستان و بحرین و امارات، اینی که احتیاج به هر حال ناوهای دیگه هست که آمریکا وارد میدان کرده به اضافه نیروهای دیگر. اما این رزمایش مرتب این ساختار امنیت دریایی رو انجام میده. مثلا در گذشته در ژانویه 2023 یه رزمایش انجام داد با شناورهای بدون سرنشین و بعد قبل از اون یه رزمایش دیگه انجام داد با یکانهای شناور. حالا این رزمایش رو دارند در P-8 یا در واقع همون هواپیمای پوسایدن دارن انجام میدن برای بالا بردن همکاری و هماهنگی به حساب این نیروها و اینکه چجوری از داده‌های این هواپیما که بتونن استفاده بکنن برای گشت زنی. و این رو دریادار دوم فرمانده این ساختار کومودور یا دریادار دوم پیتر لوتن است که از نیروی دریایی بریتانیاست در بحرین
زیر نظر فرمانده شاخه دریایی سنتکام که ناوگان پنجم رو شامل میشه سرپرستی میکنه. هدف در واقع اون تعامل پذیری این به حساب یکانهای سطحیه، ولی در این مورد خاص و این رزمایش پرسنلی از بحرین و بریتانیا و آمریکا رفتند روی P8 و جهت اطلاع به حساب بینندگان P8 برای جنگ‌های ضد زیر دریایی و جنگ‌های سطحی در دریا استفاده میکنه. کارش جمع‌آوری اطلاعات، شناسایی، تجسس و مسلح است به اژدر و موشک ضد کشتی و به طور کلی یک هواپیمای شناسایی. طرف این که نوع اولیه این هواپیما که P3 اوریون بود زمان شاه و قبل از انقلاب که جزء هواپیمای پیشرفته اون زمان بود، جزء ارتش ایران بود و در نیروی دریایی کمک میکرد برای گشت‌زنی. ممنونم از شما حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ما. سخنگوی ارتش اسرائیل میگه به دنبال تغییرات در نظام غذایی این کشور شمار نیروهای ذخیره‌ای که از ادامه خدمات داوطلبانه خودداری میکنن بیشتر شده. مقامات ارتش اسرائیل گفتن این اعتراضها رو به دقت بررسی میکنن. همزمان رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل خطاب به نیروها گفته ارتش به اونها نیاز داره و فقط با همدیگه است که میتونن از اسرائیل محافظت کنن. ارتش دفاعی اسرائیل متشکل از هر سرباز و فرمانده، هر ذخیره و وظیفه است که با هم برای یک هدف مشترک کار می‌کنند. ما باید نیروهای ذخیره را که برای ما بسیار عزیز هستند و سهم آنها در امنیت کشور بسیار بالاست گرد هم بیاوریم، حتی کسانی که با دلی سنگین تصمیم گرفتند ادامه ندهند. ارتش اسرائیل به شما نیاز دارد. با هم از خانه‌مان محافظت می‌کنیم، با هم تمرین می‌کنیم، آماده می‌شویم و وظیفه‌مان را انجام می‌دهیم. ما انتخاب کرده ایم تا در برابر چالش‌های این دوران پیچیده محکم بایستیم. ما مسئولیت بزرگی داریم. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ما. آقای متین، معمولا اینطوری هستش که نظامیان در نقاط مختلف دنیا به خصوص در دموکراسی‌ها سعی می‌کنن در مسائل سیاسی وارد نشن. چطور هستش که در اسرائیل میتونن نظامیان چنین درخواستی بکنن یا چنین عملاً اعتصابی رو شکل بدن؟ خب میدونید این نیروهای ذخیره که اعلام کردن به دلیل مخالفتشون با این اصلاحات نمیخوان حاضر بشن در محل ماموریت‌هاشون یا خدمتشون، اینا خب نیروهای ذخیره هستن و در واقع به نوعی داوطلبانه این کار رو انجام میدن. میدونید در اسرائیل کسانی که به خدمت سربازی میرن بعد از اتمام این خدمت هم تا حدود اوایل 40 سالگی و حتی بیشتر هم به طور به اصطلاح متناوب در ارتش خدمت میکنن و در شرایط بحرانی ارتش میتونه روی اینها به اصطلاح حساب بکنه، اینا رو احضار بکنه، ولی در طول به اصطلاح در مواقع عادی هم به طور متناوب حاضر میشن در محلهایی که براشون در نظر گرفته شده و خب بخش مهمی از نیروی دفاع اسرائیل رو تشکیل میدن. اما اینکه چرا اینها وارد به اصطلاح بحث سیاسی شدن، واقعا مسئله به این برمیگرده که در پی اتکای آقای نتانیاهو برای به اصطلاح پیروزی در انتخابات به نیروهای بسیار راستگرا افراطی به لحاظ مذهبی و ناسیونالیست بسیار افراطی و به خصوص یهودیان ارتدوکس که اعضابشون الان در ائتلاف آقای نتانیاهو هستن، در جامعه اسرائیل یک شکاف بسیار عمده پیش اومده بین بخش سکولارتر جامعه که احساس میکنن این اصلاحات در به اصطلاح قوه قضاییه این کشور استقلال قوه قضاییه رو سلب میکنه و یک نوع استبداد اکثریتی رو حاکم میکنه که در این وضعیت به اصطلاح احزاب حاکم در این ائتلاف فعلی با به اصطلاح اکثریت بسیار کمی که دارن میتونن جهانبینی خودشون رو شکلی که از زندگی اجتماعی سیاسی میخوان بر بقیه جامعه تحمیل بکنن. به این دلیل مسئله از حالت یک امر سیاسی معمول به در اومده و به نوعی به ماهیت، هویت و موجودیت نظام سیاسی اسرائیل از زاویه این افراد و بقیه مردمی که مخالف این اصلاحات هستن در اومده. آقای متین، همچنان که داریم با شما صحبت میکنیم تصاویر زنده رو هم از تل‌آویو داریم میبینیم. تقریبا شبی نبوده در این هفته‌های گذشته که معترضان خیابان‌های مختلف تل‌آویو رو نبندن، اعتراض نکنن. نه فقط در تل‌آویو، در شهرهای دیگر هم هست، ولی خب طبیعتا تصاویر تل‌آویو بیشتر به دست ما میرسه. چقدر فکر میکنید این میتونه ادامه دار باشه؟ میدونم که تصویب شده، ولی آیا آقای نتانیاهو زیر این فشارها میتونه دووم بیاره؟
بله خب میدونید این اعتراضات تقریبا 7 ماه بلاوقفه ادامه داشته و به نظر میرسه همچنان ادامه داره. هنوز یک مرحله قانونی دیگر باقی مونده، یعنی با وجود اینکه مجلس اسرائیل، مجلس به اصطلاح پارلمان اسرائیل کنست این رو تصویب کرد، البته در غیاب کامل نمایندگان احزاب اپوزیسیون، مخالفین کماکان میتونن که به دیوان عالی کشور در واقع شکایت بکنن، درخواست تجدید نظر بدن و به نظر میرسه تظاهرات ادامه داره که بتونن فشار رو کماکان حفظ بکنن روی دولت. اینکه واقعا آقای نتانیاهو و احزاب مختلف در دولت چقدر عقب نشینی خواهند کرد بستگی داره به اینکه در روزهای آینده اوضاع چطور پیش خواهد رفت. اگر شکوه و شکایت فرماندهان عالی رتبه ارتش اسرائیل ادامه پیدا بکنه، فشار از سوی آمریکا هم پشت پرده وجود داره، شاید تغییری رخ بده. ولی واقعیت این است که به نوعی یک جنبه شخصی داره این اصلاحات برای آقای نتانیاهو، چون خودش در مزان اتهام و پیگرد قانونی هست و بخشی از این اصلاحات به این دلیل است که میخواد خودش رو مسئول بکنه از پیگرد قضایی، زمانی که از به اصطلاح مسئولیت نخست وزیری دیگه برخوردار نیست. به این دلیل حداقل شخص ایشون احتمال زیاد اصرار خواهند کرد که این اصلاحات ادامه پیدا بکنه و تصویب بشه. ممنونم از شما. کامران متین، استاد روابط بین الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون. بازدید ایتامار بن گویر وزیر امنیت اسرائیل از مسجد الاقصی و حرفایی که در این دیدار زده جنجال ساز شده. بن گویر در حین دیدار از مسجد الاقصی این مکان رو برای اسرائیلی‌ها بسیار با اهمیت خونده و گفته اسرائیل باید حاکمیتش رو بر این مکان نشون بده. این اظهارات علاوه بر واکنش فلسطینی‌ها و شماری از کشورهای مسلمان، واکنش اردن و آمریکا را هم در پی داشته. اردن متولی مسجد الاقصی هشدار داده که هر گونه اقدام یکجانبه از طرف اسرائیل برای تغییر مناسبت‌های موجود دور دیگه‌ای از خشونت‌ها رو در پی داره. تو این روز و این مکان مهم لازمه به یاد داشته باشیم که ما هممون برادریم. راست، چپ، مذهبی، سکولار، هممون یه مردمیم. چون وقتی یه تروریست از پنجره نگامون میکنه بین ما فرقی نمیذاره. اتحاد مهمه. عشق به اسرائیل مهمه. اینجا این مکان مهمترین جا برای مردم اسرائیله. جایی که ما باید به اونجا برگردیم و حاکمیت خودمون رو نشون بدیم. مهر جاودانفر، کارشناس مسائل خاورمیانه و اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، این اولین وزیر اسرائیلی نیستی که طبیعتاً در این مدت اخیر چند چهره جنجالی دیگر هم به مسجد الاقصی رفتن، بحث قلمروی اسرائیل رو بر مسجد الاقصی مطرح کردن. چقدر این تغییر شرایط نه دست فلسطینی هاست نه دست اسرائیلی هاست، اردن کنترلی برش داره یا به قول غربی ها استاتوسکو، در خطر افتاده با این اظهارات اسرائیلی ها؟ بله، با عرض سلام و شلوم خدمت شما و با عرض تبریک به آقای کامران متین و واقعا تحلیل عالیشون از مسائل داخلی اسرائیل و شناخت عالی ایشون از سیاست داخلی اسرائیل. واقعا لذت بردم، بهشون تبریک میگم. ببینید آقای ایتامار بن گویر به یک حزب نژاد پرست تعلق داره. ایشون قبلا 56 تا کیفرخواست دریافت کرده بود و 8 بار محکوم شده بود به خاطر جرم‌های نژاد پرستی علیه اعراب اسرائیل. ایشون قبلا میگفتش که من ضد اعراب هستم، الان میگه من ضد اعراب نیستم، ضد تروریست هستم. معنیش همونه. ایشون همون وزیر، همین انسان نژاد پرستی که قبلا بود هستش. حالا به جای اینکه بگی که میگفتش قبلا که بله همونطور که عرض کردم دیگه نمیگه اعراب، ولی ببینید کار ایشون این هستش که ایشون میخواد آتیش درست بکنه، چون ایشون به عنوان وزیر امنیت داخلی اسرائیل کاملا شکست خورده، هیچ کاری نکرده. الان در قتل در اسرائیل، در داخل اسرائیل رکورد زده در این 1 سال، به خاطر اینکه ایشون میخواست در کارهای پلیس دخالت بکنه و پلیس اجازه نداد به خاطر دموکراسی اسرائیل و ببخشید و به خاطر اینکه واقعا هیچ کاری نتونسته بکنه به عنوان وزیر امنیت داخلی اسرائیل، داره سعی میکنه که حواس مردم رو پرت بکنه، عوام فریبی بکنه و بیاد در مسجد الاقصی. ببینید آقای فرزاد،
ربای‌ها، حاخام‌های ارشد اسرائیل گفتن که نبایستی ما بریم اونجا. اینجا مکان مقدس مسلمان‌ها هستش و قبلا هم شاید مکان مقدس یهودی‌ها باشه قبلا، ولی ما حق نداریم بریم اونجا. شاباک، سازمان اطلاعاتی اسرائیل، گفته که نبایستی بریم اونجا چون اونجا شما آتیش روشن می‌کنیم، بنزین می‌ریزیم رو آتیش اختلافاتمون برای فلسطینی‌ها و به خاطر و میشه گفت این فقط ضرر هستش برای ما. برای بسیاری از ارتدوکسای یهودی هم مکان بسیار مهم مقدسی است. همین الان داریم تصاویر دیوار ندبه رو می‌بینیم. اینطور نیستش که برای یهودی‌ها کم اهمیت باشه. نه ببینید، برای یهودی‌های خیلی افراطی آقای فرزاد. ما ببینید در اسرائیل مشکلات دیگری داریم. ما خودمون بله ما میخوایم اماکن بایستی باز باشه، ولی وقتی که شما میدونید توی مرحله بسیار حساسی هستید و کشور اینقدر چالش‌های مختلفی داره و به مسجد الاقصی رفتن شما بنزین میریزید رو آتیش، چرا این کارو بکنید؟ به خاطر به جایی که آقای بنگویر و دوستاش برن در اسرائیل که اینقدر زندگی ترسناک شده به خاطر کمبود امنیت برای شهروندان در داخل خود اسرائیل از گانگسترهای اسرائیلی، به جایی که بره جلوی اونها رو بگیره، چرا الان رفته توی مسجد الاقصی و داره سعی میکنه که عرب و مسلمین فلسطین رو تحریک بکنه علیه اسرائیل؟ این یک عوام فریبی هستش. برای اکثریت مردم اسرائیل میخوان زندگی بکنن. مسجد الاقصی برای مسلمان‌هاست، ما دیوار ندبه خودمون رو داریم. اینا کسایی هستن که میخوان آتیش روشن بکنن در اسرائیل تا بتونن بگن که بله ما که از اون سوء استفاده بکنن برای دلایل ملیگرانه و به خاطر اینکه خودشون هم نجات پرست هستن و خودشون افراطی هستن. اینا ببینید اگر هم بخوایم به مسجد الاقصی بریم راههای دیگری وجود داره، نه اینجوری. میشه با کسانی که اونجا هستن میشه باشون قبلا صحبت کرد، به یک توافقی رسید، ولی اینها دارن لجبازی میکنن به خاطر اینکه میخوان آتیش روشن کنن. نقش اردن رو چطور میبینید این وسط؟ ببینید اردن بعد از جنگ 6 روزه اسرائیل نمیخواست، به خاطر همین دیگه، به خاطر اینکه اسرائیل نمیخواست تحریک بکنه دنیای اسلام رو، برای اینکه تحریک نکنه و بعد از اینکه تصرف کرد شهر اورشلیم رو، با اردن به یک توافق رسیدیم که اردنی ها اونجا هستن، میشه گفت اماکن رو کنترل میکنن از دیدگاه مثلا اقتصادی و از دیدگاهی که چجوری مثلا مسجد الاقصی مدیریت میشه. خب معلومه که اردنی ها عصبانی شدن، فلسطینی ها ناراحت شدن، عربستان سعودی شکایت کرده، به احتمال زیاد امارات متحده شکایت خواهد کرد. واقعا باعث آدم واسه چی؟ خب چه چیزی به دست آورد آقای بنگویر با رفتن به اونجا؟ چرا تحریک میکنه اعراب و مسلمانان را؟ به خاطر چی؟ ممنونم از شما. مهر جاودانفر، کارشناس مسائل خاورمیانه و اسرائیل از تل‌آویو. کاخ سفید امروز میزبان نخست وزیر ایتالیا است. احتمال میره جنگ اوکراین و روابط ایتالیا با چین از مهمترین موضوعات دیدار جو بایدن و جورجیا ملونی باشه. سخنگوی کاخ سفید گفته هر دو طرف تاکید کردند که این سفر فرصتی برای تایید مجدد شراکت قوی بین دو کشور از جمله بیش از میلیاردها دلار کمک نظامی و دیگر کمک‌های غرب به اوکراین. همکارم مرضی حسینی از کاخ سفید با ماست. مرضی، همین لحظات پیش تصویر دیدار دو رهبر در اتاق بیضوی داشت منتشر میشد. چه گفتن دو رهبر تا اینجا؟ فرداد همونطور که خودت هم اشاره کردی، امروز اینجا در کاخ سفید رهبران دو کشور آمریکا و ایتالیا، دو قدرت اقتصادی جهان و دو عضو گروه G7 صحبت و گفتگو خواهند کرد. همونطور که خودت هم مختصر اشاره کردی، محور گفتگوهای طرفین بحث اوکراین در درجه اول، محدود کردن روابط ایتالیا و چین در درجه دوم و تقویت پیمان آتلانتیک شمالی یا ناتو در درجه سوم خواهد بود. هنوز کنفرانس مطبوعاتی مشترک طرفین برگزار نشده که به طور مشخص بفهمیم چه گفتگویی رد و بدل شده، اما فراتر از گفتگوهای دیپلماتیک و اونچه که اهمیت این ملاقات امروز رو برجسته میکنه، فرداد پیشینه روابط جورجیا ملونی و آقای جو بایدن هست. جورجیا ملونی فردی است که به اون گفته میشه نسخه ایتالیایی دونالد ترامپ، رقیب انتخاباتی جو بایدن. به دلیل نزدیکی سیاست‌های ملونی
در ایتالیا با دونالد ترامپ، اینجا در آمریکا اون بارها سیاست‌هاشو در قبال بحث مهاجرین، در قبال مسائل مربوط به حقوق بشر اعلام کرده، سیاست‌هایی که بسیار مشابه ترامپ هستن و از این جهت بسیار مورد انتقاد شخص جو بایدن بوده. سال گذشته در سپتامبر زمانی که جورجیا ملونی روی کار اومد در ایتالیا، جو بایدن در سخنرانی که داشت اون رو در واقع شکستی برای دموکراسی جهان قلمداد کرد و این مسئله و این ادبیات واضحی که بایدن برای اعلام مخالفتش با روی کار آمدن جورجیا ملونی در ایتالیا به کار برد حاکی از اختلافات طرفین بود. اما اون چه که امروز اینجا درهای کاخ سفید رو به روی خانم ملونی باز کرده، تغییر سیاست‌هایی است که در طول یک سال گذشته ایتالیا در دستور سیاست خارجی خودش صرفاً داشته. به طور مشخص در خصوص مسئله اوکراین، خانم ملونی برخلاف هم فکرهای خودش در اروپا، برخلاف خانم مارین لوپن در فرانسه و برخلاف در واقع نخست وزیر مجارستان و در واقع سیاست‌هایی که از راست افراطی در اروپا نشأت میگیره، در طول یک سال گذشته حمایت‌های بسیار گسترده‌ای را از اوکراین انجام داده، حمایت‌های مالی، حمایت‌های تسلیحاتی. بیش از 170,000 مهاجر اوکراینی رو پذیرفته که در واقع این سیاست‌ها درسته که از نظر یک عضو ناتو و یک عضو گروه G7 سیاست‌های عجیبی به نظر نمی‌رسه، اما با توجه به پیشینه خانم ملونی بسیار جالب توجه هست و همین مسئله سیاست‌هایی است که بسیاری اون رو سیاست‌هایی برای نزدیک شدن به واشنگتن قلمداد کردن. از طرف دیگه مهمترین بحث برای جو بایدن و چیزی که جو بایدن رو امروز در پای میز کشونده بحث چین هست، چرا که ایتالیا در سال 2019 تنها کشوری بود در اتحادیه و در گروه 7 که در واقع وارد طرح یک جاده یک کمربند چین شد و این اقدام ایتالیا برای همه بسیار، برای کشورهای اروپایی و برای جو بایدن اینجا در آمریکا بسیار شوکه کننده بود، چون که در واقع تمام سیاست‌های غرب متمرکز هست برای ریسک گریزی از در واقع سلطه و احاطه اقتصادی چین در اروپا. البته توجیه ایتالیا در اون زمان در واقع رکود اقتصادی گسترده بود که در این کشور وجود داشت و خب توجیه چین هم مشخص است دیگه، استفاده از بنادر تجاری ایتالیا برای دسترسی به بازارهای آزاد قاره اروپا. اما بایدن به طور مشخص خواسته‌ای که داره این هست که بتونه ملونی رو متقاعد کنه این قراردادهایی که از سال 2019 آغاز شده اما قراره در سال آتی منقضی بشه توسط خانم ملونی تمدید نشه و روابط این کشور، روابط اقتصادی این کشور با چین محدود بشه به طور مشخص. با توجه به فشارهای اقتصادی که همچنان بر ایتالیا وجود داره، این احتمال بعید نیست با این حال، چون که در طول یک سال گذشته خود خانم ملونی بارها این همکاری نزدیک با چین رو یک اشتباه فاحش قلمداد کرده و به نظر میرسه که اگه آقای بایدن امروز از ایشون درخواست بکنه، احتمالاً جهت نزدیکی و همگرایی بیشتر اقتصادی با آمریکا و البته سیاسی در واقع خانم ملونی رضایت بدن. این چیزی هست که رسانه‌های آمریکایی به اون اذعان کردن و پیش بینی هست که از این ملاقات شده. اما با این حال و با تمام این وجوهات مشترک همچنان زمینه اختلافات گسترده بین این دو شخص اینجا وجود خواهد داشت. از نظر سیاست خارجی درسته که یک سری نزدیکی‌ها ایجاد شده و احتمالاً امروز هم خواهد شد، اما از نظر سیاست داخلی همچنان اختلافات گسترده‌ای وجود داره. بحث مهاجرین همونطوری که گفتم بسیار حائز اهمیت هست. سال گذشته خانم ملونی در مصاحبه‌ای که با نیویورک تایمز داشت اعلام کرد که در واقع حتی مایله که دیوار بکشه دور دریای مدیترانه را که مهاجرین وارد نشن و این مسئله بسیار مورد انتقاد آقای بایدن بوده. مرضی حسینی همکارم از داخل کاخ سفید، ممنونم از تو. معاملات میلیون دلاری مرتبط با نگارش کتاب از سوی قضات دیوان عالی آمریکا که برای اونها بسیار سودآور و در عین حال بحث برانگیز شده، یکی از موضوعات مورد بحث در حوزه اخلاق قضایی. بخش بحث برانگیز معاملات عمدتاً شامل بکارگیری کارمندان دادگاه برای انجام برخی تحقیقات و یا فعالیت‌های شخصی قضات، در حالی که نگارش کتاب برای قضات ممنوع نیست و درآمد حاصل از حق امتیاز این کتاب‌ها در فرم‌های مالی سالانه‌شون گزارش میشه، اما چگونگی استفاده قضات از منابع دادگاه غیر شفافه. چندی پیش نیویورک تایمز گزارشی از استفاده قاضی نیل گرسچ و قاضی کلرنس توماس از کارکنان دادگاه برای کمک به نوشتن کتابشون منتشر کرده بود. همینطور شواهدی درباره استفاده قاضی سونیا سوتومایور برای برگزاری رونمایی و فروش کتابش از این کارکنان وجود داره. در حالی که کنگره میخواد یک آیین‌نامه رفتاری تنظیم بشه، مایکل برنارد دادستان کل پیشین آمریکا میگه این کار خارج از محدوده کاری کنگره است. اساساً ساختار حکومت ما اینه که قوه مجریه، قوه مقننه و قوه قضاییه از هم جدا باقی بمونند. این دیوان عالی و نه کنگره است که دارای اختیار قانونی برای تصمیم گیری درباره تصویب یک آیین‌نامه برای نظارت بر رفتار و عملکرد قضاته. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. آقای آرامش، در این فضای پویای سیاسی آمریکا نه نمایندگان مجلس
نه رئیس جمهور و اعضای عالی رتبه کابینه معمولاً آرامش ندارن، برای اینکه به اشکال مختلف هم رسانه ها هم کنگره به هر حال اعمال اونها رو وارسی و رسیدگی میکنن. در مورد قضات دیوان عالی الزاما اینطوری نیست، یک آزادی عمل نسبی دارن، شغلشون هم دائم العمر، یعنی تا آخر عمر ادامه خواهد داشت. خیلی به ندرت هم دیدیم که بخوان اونها رو استیضاح بکنن. چطور میبینید این نگرانی ها در مورد استفاده یا احتمالاً سوء استفاده اونها از منابع دیوان عالی رو؟ خیلی سوال خوبی پرسیدید. من در ایالات متحده ما 2 سیستم قضایی داریم. سیستم ایالتی داریم، پس اون رو بزنیم جلو. یعنی در سیستم ایالتی دادگاه بدوی دارید، دادگاه استیناف. معمولاً هم ایالات دادگاه عالی خودشون رو دارن. ولی بیایم سر قضیه دادگاه‌های فدرال. سیستم قضات فدرال، قضات بدوی، بعد تجدید نظر و بعد از اون هم دادگاه عالی کشور که دیوان سوپریم کورت است. همه قضات مادام العمرن. من 2 تا آمار جالب خدمتتون عرض کنم. از بدو تولد این کشور از 1776 بگیم اولین قاضی حدوداً 15 سال بعد منصوب شد، تا حالا فقط 15 نفر قاضی فدرال استیضاح شدن، 8 تاشون محکوم شدن. ما الان بیش از 1100 فقط قاضی بدوی فدرال داریم. من میخوام بگم هزاران هزار قاضی فدرال در این کشور خدمت کردن از بدو تولد تا حالا. شما چجوری میتونید قاضی فدرال رو از کرسی خودش پایین بکشید؟ باید دقیقاً روندش روند استیضاح رئیس جمهوره. یک لایحه که نداریم، طرح استیضاح توسط مجلس نمایندگان باید به مجلس بیاد، بعد سنا باید محکوم بکنه. 15 قاضی فدرال این بلا سرشون اومده، 8 تاشون محکوم شدن، از کرسی خود ترخیص شدن. سوپریم کورت دیوان عالی کشور ولی هیچ وقت این بلا سرش نیامد. اینا قضات دادگاه بدوی بودن، نمیدونم تو دادگاه تجدید نظرم بودن یا نه، اونو حالا باید چک میکردم که نکردم. نکته آخر، قضات دیوان عالی کشور اگر تداخل منافع باشه، conflict of interest، خودشون از پرونده بیرون میکشن، میگن ریکیوز میکنن. نمونه بگم، پرونده 1973 محمد علی کلی علیه دولت ایالات متحده. محمد علی کلی گفت من جنگ ویتنام نمیرم چون به خاطر اعتقادی که به مذهبم دارم، مذهبم میگه نباید برم جنگ. حالا از این قسمتش بگذریم. اون موقع جاستس ثورگود مارشال، آقای ثورگود مارشال اولین امریکایی سیاه‌پوست بود که آقای جانسون پرزیدنتشون رو منصوب کرده بود. ایشون به خاطر اینکه در زمان بعد تولد این پرونده سولیسیتور جنرال بود، دادستان کل کشور نبود ولی وکیل اول کشور بود، خودش رو ریکیوز کرد. گفت من یه موقع علیه این آقا کیفرخواست دادم، نمیتونم بشینم قضاوتشم بکنم. در کل تاریخ ایالات متحده 11 قاضی بودن، قاضی دیوان عالی کشور، که خودشون رو از پرونده‌های مختلف ریکیوز یا گفتن عذر منو بخواین، من اگه اینجا بشینم تضاد منافع دارم. یه سر این کتابایی که نوشته میشه، من فکر نکنم هیچ کسی بیشتر از مرحومه روت بیدر گینزبرگ کتاب فروخته داریم از لحاظ قضات کتاب فروخته باشه. بعد از ایشون اسمش هم یادم رفته، قاضی حوزه تجدید نظر حوزه نهم بود که رمان‌های اروتیک می‌نوشت، رمانی الکس کزینسکی. خیلی من آقای فراساد دقیقاً آقای کزینسکی رمانی تبار بود. اونم یه مشکلی داشت همین اواخر به خاطر قضیه میتو، این جریان منهم، ایشون هم استعفا داد، ولی از منسوبین آقای ریگان بود، فارغ التحصیل دانشگاه UCLA بود. رمانی تبار نبود، زاده رمانی بود، بزرگ شده رمانی بود. میخوام در این مملکت یک کسی رو آقای ریگان میکنه قاضی تجدید نظر دادگاه نهم تجدید نظر، یکی از مهمترین دیوانه تجدید نظر، ولی ایشون با لهجه بسیار غلیظ رمانی تبار صحبت می‌کنه. آقای کزینسکی البته از آقای ریگان هم ضد کمونیست‌تر بود ایشون. خیلی خوب، بله خوب بود، ولی منظورم اینه که در همون زمان آقای ریگان اتفاقا وزرا مثلا دوره بعدش آقای بوش، دوره بعدش مثلا آقای کلینتون مثلا وزیر خارجه داشت خانم مدلن آلبرایت که متولد جمهوری چک بود، پدرش اصلا چک تبار بود، به لهجه غلیظ صحبت می‌کرد. حالا بحث اون بیام بیرون برگردیم سر قضیه قضایی. ولی اینکه قضات باید شفافیت مالی نشون بدن در اون بحثی نیست. دیوان عالی کشور یه جور خودش رو تافته جدا بافته حساب میکنه. آیا این خوب هست یا بد؟ از طرفی تافته جدا بافته بودن برای قاضی فدرال خوبه. چرا؟ چون میگه من دیگر الان به هم و غم سیاسی ندارم، فقط به قانون و به سبقه قانون فکر میکنم. ولی از اون طرف یه مقدار شما رویینتن میشید. رویینتن بودن فکر نکنم چه در سیاست، چه در اقتصاد یا چه در قضا خوب باشه. بالاخره باید اینها رو مسئول بخش نگه داره. حالا ببینیم چه خواهد شد در کنگره، ولی بعید میدونم اینها هم بتونن یک قانون اتیکس، قانون به قول معروف اخلاقی عجیب و غریبی
تصویب بکنن در کنگره آمریکا. و اگر بکنن همین توازن قدرت بالاخره تا یک اندازه‌ای به هم می‌خوره دیگه. همین الان در اسرائیل می‌بینیم وقتی قوه مجریه میخواد قدرت بیشتری از قوه قضاییه بگیره چه جنجالی درست میشه حدس زد که در آمریکا هم خیلی به نظر من ماهیت این دو تا با هم فرق میکنه. اینا میخوان بگن آقای قاضی دیوان عالی کشور اگر از کسی پول رفتیم با کسی سفر و ایشون تمام خرج و مخارج سفر شما رو تو جت خصوصی و ویلای شبیه $12,000 و خاویار مثلا هر مسقالی فلان قدر داده، اینو باید به ما بگید و رو پرونده ایشون نشینه. دیگه نمیگن که ولی حکم دیوان عالی کشور فصل و خطاب است در این مملکت و در اون شکی نیست. ولی باز هم میگم با تمام کم و کاستی‌هایی که سیستم قضا در این مملکت داشته هنوز سیستمی بسیار سالم. من در مورد دیوان عالی میگن که 6 محافظه‌کار و منصوب جمهوری خواه داره و 3 منصوب دموکرات. با این وجود دیوان عالی بسیار سالمی است. دادگاه 13 دوره دادگاه استیناف داریم، اونها هم بسیار سالمن و قضات دادگاه‌های بعدی هم بسیار سالمن، به خاطر اینکه رئیس جمهور اینها رو منصوب میکنه، سنا تایید میکنه و از یک صافی و از یک قیفی باید بگذارن، از یک الکی باید بگذارن که یکی از سخت‌ترین به قول معروف تست‌های عدم سوء سابقه در ایالات متحده حساب میشه. قاضی فدرال خوب کم نداریم، بد خیلی به ندرت داریم. ممنونم از شما. آرش آرامش عقدم و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. ساعتی پیش وکلای دونالد ترامپ در مورد سومین کیفرخواست احتمالی با دادستان‌ها دیدار کردند. دقایق پیش هم ترامپ در شبکه اجتماعی تروت نوشت وکلاش جلسه مفید با وزارت دادگستری داشتند و به تفصیل توضیح دادند که به گفته او هیچ اشتباهی انجام نداده. آقای ترامپ هفته پیش هم گفته بود نامه‌ای که از بازرس ویژه دریافت کرده نشون میده او به اتهام تلاش برای لغو نتایج انتخابات 2020 هدف تحقیقات هیئت منصف است. بازرسان تبلیغات و ایمیل‌هایی رو بررسی می‌کنند که نشون میده ترامپ و تیمش به دنبال جمع‌آوری کمک مالی برای پیشبرد ادعاهای دروغین تقلب در انتخابات بودند. از چندلر کرامپ فعال سیاسی حامی ترامپ پرسیدم چقدر فکر می‌کنه این دعواهای حقوقی علیه دونالد ترامپ در انتخابات تاثیر بذارن. من فکر میکنم که این شکایت ها به کمپین کمک میکنن و هم ضرر میرسونن. در واقع اونها اعلام کردن که صدور حکم یا بخش خیلی مهمی از دادگاه در 24 می 2024 خواهد بود که خیلی نزدیک به زمانیه که قرار انتخابات اولیه واقعی برگزار بشه. به نوعی اونها این زمان رو انتخاب کردن تا بتونن بعد از انتخابات مقدماتی در مورد ترامپ تصمیم بگیرن. در اون زمان اگر مردم رو انتخاب کرده باشن مستقیما نامزد پیشتاز رو رد صلاحیت خواهند کرد. به نظرم اونها ترامپ رو قربانی میکنن. بیشتر از اینکه باعث افزایش محبوبیت او بشن در واقع قربانیش میکنن. اما اگر بتونن تو کارشون موفق بشن، محاکمه، به زندان انداختن او یا حتی منع کردنش از نامزدی یه نشانه بزرگی خواهد بود از اینکه حزب حاکم خیلی شبیه کشورهای دیکتاتوری مخالفان و اپوزیسیونش رو سرکوب میکنه. من فکر نمی کنم هیچ کدوم از اتهاماتی که او در حال حاضر داره بتونه مانع از این بشه که برای ریاست جمهوری نامزد بشه. اما اگه به زندان بیفته بدیهیه که اجرای یک کمپین واقعی تقریباً غیر ممکن میشه. چیزی شبیه این رو در سال 2020 هم دیدیم. جو بایدن در اون سال به خاطر کرونا در قرنطینه بود. رویدادهای کمپین انتخاباتی اون موقع هم خیلی کوچیک و جزئی شده بود. اما او بالاخره یه تیم کامل و یه سیستم دموکراتیک رو پشت سر خودش داشت. من فکر نمی کنم ترامپ هم همین سیستم رو داشته باشه. اگه به زندان بیفته و بخواد از اونجا کمپین انتخاباتیش رو مدیریت کنه، او مشکل خواهد داشت. بنابراین من معتقدم که این میتونه آسیب بزرگی به مبارزات انتخاباتی او وارد کنه. زیرا او نمیتونه از زندان بیرون بیاد یا با افرادی که به طور بالقوه قراره به او رأی بدن ملاقات کنه و حرف بزنه و او به عنوان فردی خواهد بود که از پشت میله‌های زندان نامزد ریاست جمهوری شده. من فکر می‌کنم که متاسفانه اتفاقات 6 ژانویه به عنوان یک نکته منفی بسیار تاثیرگذار خواهد بود. اما معتقدم مردم به دوره ریاست جمهوری او از سال 2017 تا سال 2021 نگاه می‌کنند. حتی در واقعه 6 ژانویه هم متوجه خواهند شد که ممکنه مواردی وجود داشته باشه که ما از نظر فکری با آنها مخالفیم، اما بالاخره اونها می‌بینن که اوضاع اقتصادی در دوران بایدن خیلی خرابتر شده. مردم الان فقیرتر از همیشه هستن. هزینه‌های بیمه سر به فلک میکشه. مردم به دزدی اتومبیل‌ها روی آوردن و این به این معنیه که همه این چیزها مثل دامینو بقیه اوضاع اجتماعی رو هم خراب خواهد کرد. چندلر کرامپ بود فعال سیاسی حامی ترامپ. و اینجا در استودیو هم تهمینه ده بزرگی روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی
به ما پیوسته. حدس می‌زدیم ممکنه یک پرونده دیگه باز بشه. حالا اونطور که وکلای آقای ترامپ میگن به نظر میاد که اینطور داره میشه. تا الان که فعلا وزارت دادگستری ما رو شرمنده نکرده با این پرونده هایی که بر علیه آقای ترامپ باز کردن. البته پرونده فعلی که در مورد 6 ژانویه هست خیلی وقت بود که صحبتش بود، ولی مریک گارلند چند وقت صبر کرد که این پرونده رو نیاورد، مثلا حدود یه سالی بودش، به خاطر اینکه میترسید که ممکنه این جریان حالت سیاسی پیدا کنه، بلافاصله بعد از انتخابات بیاد آقای ترامپ رو بخواد متهم کنه. ولی همه منتظرش بودن که بالاخره این اتفاق میفته. ولی چیزی که جالب همزمانیشه با پرونده‌ای که در فلوریدا به خاطر اسناد محرمانه آقای ترامپ هست، جک اسمیت که وکیل پرونده هست از طرف وزارت دادگستری حسابی سنگ تموم گذاشته و اینکه احتمالاً در این هفته گذشته هم دیدار کرده با هیئت منصفه عالی و یه سری مدارک رو ارائه داده در مورد اتهامات آقای ترامپ. هنوز فعلا معلوم نیست قراره چی باشه در این اتهامنامه‌ای که قراره به آقای ترامپ بده، ولی احتمالا ممکنه که دوباره ما یک سریالی داشته باشیم برای کشوندن آقای ترامپ به دادگاه سر قضیه 6 ژانویه. به آقای جک اسمیت اشاره کردید، بیرون ساختمان محل کار او رو داریم می‌بینیم. خانم ده بزرگی، در مقایسه با پرونده فلوریدا چقدر فکر می‌کنید این پرونده قوی‌تر یا ضعیف‌تر هست؟ ما نمیتونیم هنوز حدسی بزنیم، چون که هنوز اتهاماتی که وارده به آقای ترامپ بعدش مشخص نیست که از چه جانبی دارن این اتهامنامه رو مینویسن. مورد دیگه این که هنوز مشخص نیست اینه که چه مدارکی رو به دادگاه ارائه داده دادستان و اینکه چه شاهدانی میخوان به دادگاه بیارن و تا وقتی که اینا مشخص نشه ما نمیتونیم پیش بینی کنیم که ممکنه این پرونده کجا بره. ولی تا الان هنوز مدرک مهمی از طرف کنگره یا از طرف اشخاص، حتی کسانی که در این مورد صحبت کردن، کسی فکر نمی‌کنه که چیزی بر علیه آقای ترامپ شخصا پیدا کرده باشن. و تو همون جلسات بررسی کنگره و در مطبوعات هم حرف اصلی این هستش که آقای ترامپ حامیانش رو تشویق کرده که به سمت کنگره برن، درسته؟ و من نمیدونم چقدر این میتونه یک اتهام جدی باشه. در مورد مثلا بردن اسناد طبقه بندی شده به خانه میشه حد زد که بالاخره اتهام جدی‌تر است، ولی اینکه شما یک گروهی رو تشویق بکنید به یک اقدامی خیلی اثباتش سخت‌تره به گمانم، اینطور نیست؟ بله، چون تشویق کردن خودش میتونه سخنان آقای ترامپ باشه که سخنان آقای ترامپ طبق ماده اول قانون اساسی مسئولیت داره. مورد دومی که هست اینه که ممکنه اتهامشون این باشه که آقای ترامپ جلوگیری کرده از توازن قوا یا اینکه جلوگیری کرده از اینکه قدرت رو به آقای بایدن بدن و این خودش در رویه دموکراتیک آمریکا تداخل پیدا کرده. ولی این هم باز باید بتونن نشون بده که خود آقای ترامپ شخصاً باعث شده که افراد وارد کنگره بشن. ولی مسئله دیگه هم که هست اینه خب آقای ترامپ رئیس جمهور بده، در این موقع سخنانشون، کارهاشون مسئولیت قضایی داره، در نتیجه خیلی سخته که بتونن اینا از این مسئولیت عبور کنن، مگر اینکه یک مدرکی این وسط باشه که ما نمیدونیم، کسی هم نمیدونه و طبق این شاهدانی که فعلا دارن راهی هیئت منصفه میکنن ممکنه چیزی پیدا بشه. ولی در حال حاضر کسی امیدی نداره این پرونده به جایی بره. حتی خود آقای ترامپ هم با توجه به اظهاراتش در شبکه اجتماعی ترود به نظر خوشبین میاد، چون میگه وکلاش صحبت‌های به گفته مفیدی داشتن با دادستانی. ممکنه که وکلای آقای ترامپ با دادستان به نتیجه برسن و اصلا این پرونده رو جلو نبرن ولی خب ته ماجرا خب دادستان هم چیزی میخواد از آقای ترامپ. ممکنه بگه که خب چند سال بعد بری زندان، حالا ممکنه نریم دادگاه و 100% آقای ترامپ زیر بار این چیزا نخواهد رفت. ممکنه این قضیه به دادگاه به هر حال کشیده بشه، ولی اینکه ممکنه قاضی این پرونده رو کامل بیرون بندازه و بگه که این اصلا اتهامات معنی نداره، یا اینکه ممکنه شواهدی پیدا بشه که بتونن حداقل آقای ترامپ رو تا مدت‌ها راهی دادگاه کنن. حالا ما باید ببینیم که تا سر انتخابات 2024 این به کجا میرسه. ولی چیزی که الان مهمه اینه که ببینیم مثلا الان خود وزارت دادگستری آمریکا چون که نزدیک انتخابات شده، اینا الان این پرونده رو آوردن که مداخله کنن در این جریان انتخابات. چیزی که آقای ترامپ خیلی داره روش پافشاری میکنه که نشون بده که الان وزارت دادگستری آقای بایدن داره از موقعیتش سوء استفاده سیاسی میکنه که خب خیلی از این دادستان‌ها اتفاقا در دوران آقای ترامپ به این سمت ها رسیدن. یعنی نمیشه گفت الزاماً
وزارت دادگستری بایدن هست، درسته؟ مگه اینکه خود آقای گاردنر دستور داده باشه به دادستان‌ها. جک سمیت کسی که آقای گارلند شخصا گذاشته روی پرونده، در نتیجه لینکش به دولت آقای بایدن خیلی مستقیمه، ولی خود بایدن هنوز هیچ حرفی نزده، اصلا نه گفته که من میخوام نتیجه اینو ببینم، نه هیچی، کاملا خودش رو از این قضیه جدا کرده. ولی حتی به جمهوری خواهم نگاه کنیم، مثل آقای دسنتیس، نیکی هیلی، حتی کسی که رقبای آقای ترامپ هستن از مریک گارلند انتقاد کردن، از وزارت دادگستری انتقاد کردن و گفتن که این به نظر خیلی سیاسی میاد. و این خیلی جالبه که حتی رقبای آقای ترامپ از این قضیه سوء استفاده نکردن برای خودشون و این خودش نهایتاً به نفع آقای ترامپ ممکنه تمام بشه، چون که به هر حال ته این ماجرا به جای ختم میشه که طرفداران آقای ترامپ میبینن که ایشون داره به هر حال یه جورای قربانی بازی سیاسی دموکرات ها میشه. چیزی که خیلی نگرانشن از طرف جمهوری خواهانی که وقتی اگر آقای ترامپ به قدرت برسه دوباره در سال 2024 این قضیه ممکنه برگرده. یعنی آقای ترامپ شروع کنه دوباره بیاد به قدرت برسه، هی مدام پست بذاره که اینا اومدن سراغ من، حسابی مشکل ایجاد کردن و حواسش رو از مملکت داری پرت کنه. و این یه انتقادیه که به نظر من خیلی بجا هست، چون که ممکنه که آقای ترامپ هم وقتی به قدرت برسه دوباره این جریان رو ادامه بده، ولی از طرف جمهوری خواه. ته ماجرا که این اصلا درست نیست که هر حزبی بخواد از قوه قضاییه آمریکا بخواد برای اهداف سیاسی خودش استفاده کنه. ولی خب به هر حال کسی هم بالای قانون نیست، جا آمریکا و همه باید در راستای قانون حرکت کنن. مطمئنم خیلی از دادستان‌ها، قضات و وکلا هم نگران بیش از اندازه سیاسی شدن قوه قضاییه هستند. ممنونم از شما تهمینی دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. شماری از مقامات پیشین نیروی دریایی آمریکا دیروز در کنگره گفتند دولت مدت هاست در چارچوب برنامه فوق سری لاشه‌ها و بقایای اشیای پرنده ناشناس رو جمع‌آوری و مهندسی معکوس میکنه. در این جلسه شاهدان تجربهشون رو از دیدن اشیای ناشناس در آسمان و اینکه چطور این مشاهدات بارها و بارها تکرار شده بازگو کردند. در جریان مأموریت آموزشی در 10 مایلی ساحل ویرجینیا بیچ، یک شی پرنده ناشناس بین 2 فروند F-18 سوپر هورند قرار گرفت. خلبانان اون رو مکعبی با رنگ خاکستری یا سیاه درون یک جسم کره‌ای شفاف دیگه با قطر 1.5 تا 4.5 متر توصیف کردند و گفتند که تا 15 متری یکی از F-18 ها نزدیک اومده. فرمانده مأموریت بلافاصله پرواز رو متوقف کرد و هر دو جنگنده به پایگاه بازگشتند. واحد ما این مشاهده را گزارش داد، اما این اتفاق هیچ وقت به طور رسمی تایید نشد و مکانیزمی هم برای گزارش مشاهدات بعدی شکل نگرفت. خیلی زود این مواجهه ها اونقدر تکرار شد که خدمه پروازها خطر شی ناشناس در آسمان رو در جلسات معمول پیش از پروازشون مورد بحث قرار میدادند. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ماست. آقای ناظمی، این یک پادکست یا یک یوتیوب چند نفر طرفدار تئوری توطئه نیست، این کنگره ایالات متحده آمریکاست و اعضای نظامی این کشور که دارن در مورد پرنده ها یا اشیاء ناشناس فضایی حرف میزنن. بله، و اتفاقا همین نکته فوق‌العاده مهمیه. سوال شاید این باشه که آیا کنگره آمریکا داره تبدیل میشه به یک نهاد تئوری توطئه یا برعکس هستش. ببین، دو تا نکته رو به نظرم لازمه که یادآوری بکنیم. یک نکته این هستش که یک موجودیتی به نام شیء پرنده ناشناس وجود داره، یعنی یه چیزی که من تو آسمون میبینم نمیدونم چیه. حالا ممکنه پدیده جوی باشه، ممکنه که هواپیمای ناشناس باشه، ممکنه اون بالون‌های جاسوسی باشن. چنین چیزهایی وجود داره، در همه جای دنیا ثبت میشه و در مورد بخش قابل توجهی از اونها پاسخ ما در لحظه که من نمیدونم این چی بوده. بخشی از فیلم‌هایی که نمایش داده شد، بخشی از گزارش‌هایی که میاد در رابطه با همینه. این یه بخش داستانه و بین این نقطه تا اینجا که ما برسیم به اینکه تفاین فضایی موجودات هوشمند از سایر سیارات و ستاره‌ها به دیدن ما اومدن و اینجا گرفتن، یک گام بزرگی وجود داره. خب تو جلسه دیروز دو تا مسئله مطرح شد. یکی دو تا در واقع یک خلبان سابقه در واقع نیوی و یکی هم فرمانده نیروی دریایی گفتن که در واقع چنین مشاهداتی رو داشتن و گزارش شده. این گزارش در همه جا هستش و عنوان میشه. اما شاید در واقع شاهد سوپر استار و در واقع مشهور ماجرا آقای دیوید گراش بودش که در واقع اساسا این جلسه به واسطه اون ویسل بلوینگ یا در واقع درز دادن اطلاعات یا آشکارسازی اطلاعات، سودزنی مثلا، او که در ماه ژوئن اتفاق افتاده بود آغاز میشه. او ادعا میکنه که در دوره‌ای که مسئولیت تحلیل
اطلاعات مربوط به این اشیا رو در وزارت دفاع داشته و اسنادی برخورده که در واقع نشون میده که نه تنها این اشیاء پرنده وجود دارن بلکه منشأ فرازمینی دارن و از اون مهمتر دولت ایالات متحده بخشایی از اینها رو گرفته و حتی دیروز هم ادعا میکنه که یک موجود فضایی، یک موجود زیستی رو گرفتن و یه جایی دارن آزمایش میکنن. این خیلی ادعای بزرگیه و این رو اگر دوست داشته باشید میتونید یه ذره بیشتر راجعش بپردازیم که چقدر با معناش وسیع میشه اگر بخوایم چنین ادعایی رو پیش ببریم. آره، اون بخش پرنده های ناشناس رو میشه فهمید که ممکنه یک دولت متخاصم بوده، ممکنه یه آژانس دیگری از سرویس های امنیتی یا نظامی آمریکا بوده، ممکن اصلا شیئی بوده که توجیه علمی دیگری داره، ولی اینکه حرف از پیدا شدن جانداران بیولوژیک میزنن این داستان رو به کلی عوض میکنه. اینطور نیست؟ این خیلی حرف بزرگی بود که زده شد و به قول یکی از دانشمندان که دیروز واکنششون داد میگفتش که در برابر چنین ادعای فوق العاده بزرگی ما احتیاج به مدرک فوق العاده بزرگی داریم. ایشون قبلا تو 2 تا مصاحبه از جمله با لاپارزیان و یکی روزنامه دیگه گفته بود که آره ما یه دونه سفینه به اندازه یک زمین فوتبال داریم، یه جای دیگه سفینه به شکل زنگ داریم. دیروز در واقع شهادت تحت قسم اینها رو تکرار نکرد و فقط گفت که به من اینفورم شده، به من اطلاع داده شده که چنین چیزهایی وجود داره. فضای جلسه رو یادمون هستش که فضای به شدت سیاسی بود، دو طرف حزبی در واقع سعی می‌کردن نکات در واقع سیاسیشو بگیرن، اما چنین ادعایی که قبلا هم تکرار شده اگر فرض کنیم درست باشه، یه روشی توی ریاضیات هستش که برهان خلفه، میگن برعکس فرض کنیم ببینیم آیا به تناقض میرسیم یا نه. فرض کنیم که سفاین فضایی از تمدن بیگانه اومدن چند صد سال نوری راه طی کردن، رسیدن اینجا، حالا نتونستن فرودیان خوردن زمین و یکیشون هم گرفتن. این نیازمند این هستش که این کاوراپی که ادعا میکنن در بردارنده شاید نزدیک به چند میلیون نفر بشه. اولا تمام زمین ایالات متحده نیست، در تمام سطح زمین ممکن اتفاق بیفته. ثانیاً پنهان کردن این یعنی پنهان کردن یک واقعه مهمترین اتفاقی که در تاریخ تمدن ما رخ داده و احتمالاً رخ خواهد داد از دید دانشمندان، چون جامعه علمی که داره نگاه میکنه، ما جامعه ستاره شناسی رو داریم، جامعه رصدخانه ها رو در سراسر دنیا داریم و تک تک اینها باید تو این کاوراب باشن و در کنار اون منجمان آماتوری که هر شب دارن آسمان رو نگاه میکنن باید سکوت کرده باشن. خب این کاوراب به عبارت دیگه نه تنها در سطح دولت ایالات متحده است، در یک هماهنگی با تمام دولت هاست که برای مثال فرض کنید ایران و چین و روسیه و ایالات متحده دستشون توی یک کاسه است، همه دانشمندان ساکت شدن. من یاد یه مصاحبه میفتم چند سال پیش با مدیر پروژه ستی، پروژه علمی هست که جستجوی هوشمندان فرازمینی است که با کمک گوش دادن به آسمون انجام میدن، صحبت میکردم. گفتم که اگر روزی شما یه نشانه‌ای بگیرید که واقعا بگه که موجودات فرازمینی وجود دارن، چه کار میکنین، چه پروتکلی داره؟ جوابش خیلی صادقانه بود، گفتش که اصلا به کار به پروتکل نمیرسه، این مهمترین اتفاقی که میفته همه ما میریم داد میزنیم تو توییتر یا هر جای دیگه. اینکه شما این جمعیت رو بتونید ساکت نگه دارید در طول به قول ایشون چند ده سال، نیازمند توانایی فوق بشری میشه. احتمال خیلی بیشتری وجود داره که از اینکه اکستراترستریال باشن، فرازمینی باشن، بخشای زمینی در کار باشه. ممنونم از شما. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا. مطالعه یک دانشگاه اسپانیایی نشون میده افرادی که به تماشای نقاشی سه‌گانه باغ لذت‌های دنیوی که دارای 3 بخش بهشت، زمین و جهنمه میرن، زمان بیشتری رو صرف تماشای تابلوی جهنم میکنن. این نقاشی اثر هینریموس بوش یا باش، نقاش هلندی. گزارش کیمیا قربانی رو ببینیم. با گذشت بیش از 5 قرن، سه‌گانه باغ لذت‌های دنیوی اثر هیرونیموس بوش، نقاش هلندی که در موزه دل پرادو اسپانیا نگهداری می شود، همچنان میلیون ها بازدید کننده را به خود جذب می کند. باغ لذت‌های دنیوی روایتی از خلقت تا مرگ است، گذر از زندگی زمینی که در آن انسان معصومیت خود را از دست می دهد. این نقاشی مهم به 3 بخش تقسیم می شود. تک تک فیگورهای موجود در اثر معنای نمادین خود را دارند. در سمت چپ نمایانگر بهشت زمینی است. بدنه مرکزی سه‌گانه نشان دهنده مکان دوم بهشتی است، جایی که گناه و شهوت سلطنت می کند. در سمت راست اما نمایانگر چیزی است که جهنم موسیقی نامیده می شود، جایی که در آن انسان برای تمام گناهان مجازات می شود. این نقاشی معروفترین اثر هیرونیموس است. اثری که می‌خواهد یادآوری کند که
ماهیت لذت زودگذر است و به طور گسترده‌تری نشان دهنده شکنندگی شرایط انسانی است. به طور کلی اما اعتقاد بر اینه که این اثر هشداری در برابر وسوسه‌های زندگی زمینی است. در تفسیر آموزه مسیحیت آن زمان، لذت‌ها به عنوان گناهان زودگذر تلقی می‌شد و گناهان زمینی تنها می‌توانست به دردهای جهنم منجر شود. انبوه بازدید کنندگان باعث شده تا گروه مهندسی پزشکی دانشگاه آلیکانته با همکاری موزه پرادو تحقیقی را انجام دهند. در این آزمایش 52 داوطلب را وادار به استفاده از یک جفت عینک ویژه کردند که قادر به ردیابی حرکت چشم‌ها بود. به این ترتیب دانشمندان مشاهده کردند که مردم در زمان نگاه کردن به جهنم مدت بیشتری صرف می‌کنند. بخشی از نقاشی که در آن بیشتر جزئیات عجیب، پوچ یا آزاردهنده هستند، مانند چاقویی که از یک جفت گوش بزرگ بیرون زده یا نوعی پرنده حشره بزرگ که به نظر می‌رسد یک نفر را می‌بلعد و دیگری را مدفوع می‌کند و آن دیگری قرار است در گودالی پر از روح‌های رنجور بیفتد. اینها بخشی از جزئیاتی است که داوطلبان شرکت کننده در این تحقیق بیشتر روی آن تمرکز کردند. اما موردی که بیشترین توجه را به خود جلب کرده است، 2 نقطه روی تنه خالی یک مرد درخت است که به عقیده بسیاری از منتقدان هنری خودنگاره نقاش است. این مطالعه نشان داد که مردم به طور متوسط به نقاشی جهنم تقریباً 2 برابر بیشتر از بهشت نگاه می‌کنند. اما ذهن پیچیده و آشفته انسان در تصویری که سراسر اضطراب و وحشت است در پی چیست؟ کیمیا قربانی، ایران اینترنشنال. ممنون که بیننده این قسمت از برنامه 24 بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم دنبال کنید.